امشب در 24 وزیر دفاع اسرائیل میگه عروسی خونین در انتظار علی خامنه ای. اسرائیل کاتس میگه افراد حاضر در حمله نخست به جمهوری اسلامی منتظر اجرای عملیات علیه رهبر جمهوری اسلامی هستند. خبر اختصاصی از هشدار محرمانه وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی درباره پیامدهای فعال شدن مکانیزم ماشه برای ایران، همزمان با انتقادهای تند اصولگرایان از مواضع جدید پزشکیان درباره برنامه هسته‌ای. و واکنش‌های گسترده به سفر دبیر شورای عالی امنیت ملی ایران به بغداد و بیروت. رسانه‌ها در لبنان میگن سفر لاریجانی به بیروت دخالت در امور این کشور و بیشرمیه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر دفاع اسرائیل ساعتی پیش حمله شب نخست اسرائیل به جمهوری اسلامی رو عروسی خونین توصیف کرده و گفته افراد حاضر در حمله شب نخست علیه جمهوری اسلامی منتظر اجرای این عملیات علیه رهبر جمهوری اسلامی هستند. اسرائیل کاتس در واکنش به انتشار فهرستی از مقامات اسرائیلی در رسانه‌های ایران که اونها رو به تروریسم متهم کردن، این تهدید رو در حساب اکسش منتشر کرده. در این تصویر که آقای کاتس هم اون رو بازنشر کرده، یک نمودار سازمانی از مقامات اسرائیلی دیده میشه که به تروریسم متهم شدن. وزیر دفاع اسرائیل به علی خامنه‌ای پیشنهاد کرده که وقتی از پناهگاه بیرون میاد به آسمان نگاه کنه و به هر زمزمه‌ای هم گوش بده. شکریه برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن به ما پیوسته. خانم برادوس، به نظرتون این بیشتر رجزخوانی در واکنش به اظهارات طرفای ایرانیه یا واقعاً اسرائیل به دنبال کشتن رهبر جمهوری اسلامیه؟ اگه برگردیم به راپورتایی که داشتیم بعد از اعلام آتش بس بعد از جنگ 12 روزه، داریم می‌بینیم که اسرائیل نیت این رو داشت که در آخرین روزهای جنگ که خامنه‌ای رو هدف قرار بده و این ترامپ بود که نذاشت خامنه‌ای رو هدف قرار بده، چون که بر اساس اون توضیحاتی هم که در عرض اون 12 روز داریم برای اسرائیل گذاشتن جمهوری اسلامی با این زخمی که خورده از اسرائیل آسان نخواهد بود. جمهوری اسلامی سعی خواهد کرد دوباره قدرت رو به دست بیاره و تهدید بشه برای اسرائیل، چیزی که بعد از جنگ هم دیدیم که برای جمهوری اسلامی و حتی خامنه‌ای که می‌دونیم غیبت طولانی داشت در این مدت جنگ و مخفی شده بود، که من سخنان جلیلی رو آخرین صحبتش رو که در مورد موسی در کوه تور گفت من رو تشبیه کردم به این که واقعا در مورد خامنه‌ای میگه که مخفی شده بود در کوه تور، الان برگشته و قدرت رو نمیتونه کنترل کنه و جمهوری اسلامی الان یک تصمیم گیرنده کامل که بگیم تمام قدرت در دست خامنه‌ای است برای تصمیم بگیری اینجا سخته به خاطر حرفایی که از خود مقامات رژیم داریم میشنویم و این اختلافاتی که وجود داره. ولی موضوع مهم اینه که هنوز هم خامنه‌ای هم مقامات رژیم که الان دارن تصمیم میگیرن در مورد از بین بردن اسرائیل و حمله به اسرائیل همان گفتمان قبل از جنگ 12 روزه رو دارن و تغییر نکرده. تغییرشون اینه که ضعفی که در سخنانشون وجود داره، سخنانی که نشون میده خب جمهوری اسلامی از روزی که به قدرت رسیده است، فرماندهانی که الان نیستن، صحبتاشون یادمون هست که میگفتن اگر اسرائیل جرأت کنه حمله کنه ما این و آن خواهیم کرد، این چنان خواهیم کرد. دیدیم که فقط حرف بوده و الان با گفتمان ادامه همین گفتمان جمهوری اسلامی در نابودی اسرائیل هم میدونه وجود جمهوری اسلامی و رهبریت خامنه‌ای یک تهدیدی برای اسرائیل ادامه این تهدید خواهد بود و این جنگی که خب جنگ کلاسیکشون تموم شده، جنگی که با خب در مدرن بوده استفاده کردن از پهپاد و موشک و دیگه خب در همون قالب جنگ کلاسیک میشه تعریفش کرد، ولی جنگی که ادامه داشته هنوزم ادامه داره، هنوزم حملات سایبری، هنوزم همین لفظایی که دارن استفاده میکنن در مقابل هم دیگه، هنوز هم کارهایی که اسرائیل در داخل خاک ایران انجام میده. این جنگ ادامه داشته. حالا برای اینکه خامنه‌ای رو از بین خواهند برد، به نظر من بارها هم گفتم این دیگه آخرین پرده این جنگ خواهد بود که تغییر رژیم منتهی خواهد شد. ولی حالا اینکه این موقعیت رو اسرائیل کی به دست خواهد آورد، به نظر من در اینکه اگر جنگی دوباره سر بگیره بین دو کشور، این یکی از سناریوهایی است که احتمالش خیلی زیاده. همین الان خانم برادوس به نظر میرسه که یک شبه دوگانه‌ای در داخل جمهوری اسلامی ایجاد شده. همین حرفای اخیر پزشکیان رئیس جمهوری ایران رو اگر معیار قرار بدیم که گفته اگر دوباره بریم سراغ غنیسازی و دوباره برنامه‌های هسته‌ایمون رو پیگیری بکنیم، خب اونها هم دوباره خواهند زد. این در تناقض کامل با اون بخش تندروتر حکومت که میگن نباید غنیسازی رو ادامه بدیم، موشک‌های بیشتری باید بسازیم و اتفاقا اسرائیل رو داشتیم از پا در می‌آوردیم. آیا ممکنه به جای تغییر رژیم
اسرائیل با زدن خامنه‌ای، اونطوری که آقای کاتسم الان در توییتش داره اشاره میکنه، راه رو برای یک تغییر بنیادین در جمهوری اسلامی فراهم کنه؟ به نظر من این سوال مهمیه، جوابش خیلی سخته که بگیم دقیقاً این سیاست اسرائیل خواهد بود. چیزی که اسرائیل به نظر من تا الان خوب جلو اومده در اون استراتژی که داشته علیه جمهوری اسلامی اینه که جامعه ایران رو با این قطب برده که جامعه ایران همشون مخالف اسرائیل نیستن و از سال 2009 به بعد این کارتی که در اعتراضات بود در ایران که خب دشمنی با اسرائیل رو نداری، مشکل ما همینجاست، این باعث شد که اسرائیل به نظر من رو این بحث و این موضوع که اسرائیل دشمن ایران نیست خیلی خوب سرمایه گذاری کرد و خیلی خوب تا الان این استراتژی استفاده کرد و به نتیجه هم رسیده. برای همین هم هست که صدای مخالفت علیه اسرائیل در ایران در بین مردم چه بیرون چه خارج از ایران کمتر شده. ولی در مورد این که خب آیا این تغییر رفتار یا تغییر افکار عمومی تأثیری در مقاماتی داره که در جمهوری اسلامی قدرت رو در دست دارن که اگر خامنه‌ای کنار بره ممکنه تغییراتی صورت بگیره، این برمیگرده باید تحلیل کرد، برمیگرده به کسایی که این قدرت رو الان دارن. آیا به نفع منافع شخصی خودشون خواهد بود یا نه؟ و این منافع شخصی این حلقه کوچیک قدرت در جمهوری اسلامی است که تعیین میکنه که آیا از بین بردن خامنه‌ای رفتارشون تغییر خواهد داد یا نه. اگر خامنه‌ای از بین بره و این اشخاص در قدرت بمانن احتمال داره که ما تغییر ساختار ببینیم. ولی چون که الان هم همونطور که گفتم به نظر من خامنه‌ای تصمیم گیرنده تنها نیست در این سیاستی که الان وجود داره و هنوز بعد از این که از این غیبت کوتاه مدتش بیرون اومده نتونست جوری که لازمه قدرت رو به دست بگیره. برای همین میگم جواب این سوال سخته، چون که واقعا نمیدونیم در داخل ساختار جمهوری اسلامی چه کسای دیگری هستن که دارن تصمیم میگیرن. جدا از این فرماندهان سپاهی که از بین رفتن، کسای دیگری هم هستن که هنوز هم قدرت رو در دست دارن. نمونهش رو همون سخنان پزشکیان هم میدونیم. خب سخنانی که پزشکیان قبلا میگفت اگر به تاسیس هسته ایران حمله کنن 100 تا رو بزنن ما 1000 تا تاسیس اتمی میسازیم. این سخنان رو قبل از حمله اسرائیل بود. الان جوابش اینه که خب اگر بزنن ما دوباره درست کنیم دوباره میزنن. یعنی تغییر کاملا 180 درجه در حرفای جمهوری اسلامی. و وقتی که پزشکیان میگه تصمیمی که ما میگیریم تصمیمی که خامنه‌ای داره میگه، یعنی این تنشی که در مورد صحبت میکنیم وجود داره در تصمیم گیری جمهوری اسلامی که پزشکیان مجبوره در حرفایی که میزنه خامنه‌ای رو میاره که مدرک داشته باشه که بگه این حرف من نیست، حرف خامنه‌ایه. پس نشون میده که این دو قطبی که ما هیچ وقت باور نداشتیم که دو قطبی در جمهوری اسلامی وجود داره شاید الان این واقعا وجود داره و این اختلافات در داخل استراکچر ساختار جمهوری اسلامی زیاده. و آخرین حرفم چرا انقدر این اختلافات زیاده؟ به خاطر تقسیم قدرتی که وجود داره. جنگ 12 روزه اسرائیل باعث شده این مقاماتی دارن تغییر پیدا میکنن، مقامات جدیدی که دارن براشون عرصه بهتر شده. حالا این که آیا اینها با اسرائیل ارتباط دارن داستان دیگری است که میشه در فرصت دیگه در موردش توضیح داد، ولی این تغییراتی که در قدرت وجود داره این اختلافات رو شدیدتر میکنه. برای همین من میگم که بستگی داره به اینکه این گروهی که دارن قدرت رو به دست میارن یا دارن آیا این گروه همون قدرتشون منافعشون حفظ خواهد شد یا نه. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن. معاون سیاسی وزیر خارجه ایران گفته تهران آماده پذیرش محدودیت‌های موقت بر برنامه هسته‌ایش در ازای لغو تحریم‌های آمریکاست، اما توقف کامل غنیسازی اورانیوم خط قرمز جمهوری اسلامی. تخت روانچی از انعطاف در ظرفیت و سقف غنیسازی برای یک توافق عادلانه خبر داده و خواهان تضمین آمریکا برای عدم حمله در صورت از سرگیری مذاکرات شده. تخت روانچی مذاکره درباره برنامه موشکی ایران رو هم منتفی دونسته. سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، شاید در مقایسه با حرف‌های روزهای اول بعد از پایان جنگ ایران نشانه‌هایی از نرمش دیده بشه، ولی به نظر میرسه که هنوز فاصله زیادی داره با اون چیزی که طرف آمریکایی میخواد. همینطور از روزی که جنگ 12 روزه تمام شد تا الان میشه گفت حرفای آقای تخت روانچی بزرگترین عقب نشینی هست که در سطح زبان حداقل به شکل رسمی از طرف یکی از مقام‌های جمهوری اسلامی داریم میشنویم. هرچند که در این چند هفته همین آقای تخت روانچی در قیاس با باقی مقام‌های جمهوری اسلامی همواره با انعطاف بیشتری صحبت کرده و راجع به برنامه هسته‌ای. آقای تخت روانچی با این رسانه ژاپنی که صحبت کرده میگه که
که در رابطه با سطح و ظرفیت غنیسازی ما میتونیم برای یک بازه زمانی محدودیت هایی رو بپذیریم و در ازای اون تحریم ها حذف بشن. هرچند که تحریم ها به هر حال یک پدیده بسیار گسترده و پیچیده است، چگونگی رفع این تحریم ها کدومش مد نظر آقای تخت روانچی هست، به چه ترتیبی اینها حذف بشه، آیا گام به گام این کارا رو بکنن، اینها هیچ کدام جزئیاتی نیست که آقای تخت روانچی ارائه داده باشه و در جای دیگه تاکید میکنه که ما این که غنیسازی رو بخوایم به کل بذاریم کنار هم وارد نیست. یعنی اون پذیرفتن محدودیت باز بحث این نیست که مثلا برای 3 سال جمهوری اسلامی به کل غنیسازی رو بگذاره کنار. حداقل این چیزیه که به نظر میرسه آقای تخت روانچی داره در این مصاحبه عنوان میکنه. نکته مهم دیگر صحبتاش اینه که ما همین الانم داریم با ایالات متحده صحبت میکنیم از طریق کشور سوم، ولی اعلام نکرده که کدام کشور و اینکه جمهوری اسلامی به دنبال یک توافق برده، یعنی اون چیزی رو بتونن به ایالات متحده پیشنهاد بدن که هم برای ایالات متحده خوب باشه، به مذاق اونها خوش بیاد، هم برای جمهوری اسلامی منفعت بسیار زیادی داشته باشه. این صحبت‌های مهمی هست، در این مدت بی سابقه بوده، چنین کرنشی چنین انعطافی. از سمت دیگر ما همکاری جمهوری اسلامی با آژانس رو هم داریم. یک خبری که از سمت آقای غریب‌آبادی آمده بود، معاون حقوقی و بین‌المللی وزارت خارجه پیشتر، که گفته بود یک هیئت فنی قرار است که از آژانس بیاد داخل ایران. چند هفته پیش اعلام شد، خبر مهمی بود، نشان از یک گشایشی بود بین جمهوری اسلامی و آژانس، اما اون هیئت فنی بدل شد به یک نفر، آقای ماسیمو آپارو که معاون آقای گروسی است، پیشتر هم بارها وارد ایران شده بود. پس اون هیئتی نبود، یک فرد وارد خاک ایران شد. گفتن که قراره که صبح بشینه با مقام‌های وزارت خارجه صحبت بکنه، یعنی همین امروز صبح، دوشنبه صبح. الان میدونیم آقای آپارو ترک کرده خاک ایران رو و به سمت وین برگشته. سفر بسیار کوتاه بوده، یعنی آقای آپارو احتمالاً یک شب هم حتی در ایران نخوابیده. روشن نیست که دقیقاً با کدوم مقام ها صحبت کرده، آیا با خود آقای عراقچی صحبت کرده یا نه، چه شنیده، چه گفته، چرا یک نفر فقط از آژانس رفته، چرا اینقدر این سفر کوتاه بوده. الان همه این سوالا مطرح هست، ولی خود حضور آقای آپارو در ایران به هر حال نشون دهنده یک تحرک مثبت حداقل هست بین جمهوری اسلامی و آژانس. الان این تحولات رو داریم. 20 روز مونده به فعال شدن مکانیزم ماشه، یعنی اون مهلتی که به حال اروپایی‌ها داده بودند که اگر نبینن چیزی ممکنه به اون سمت برند و در این میان همکاری جمهوری اسلامی با آژانس بسیار در خور توجه. باید ببینیم آقای آپارو با آقای گروسی چه خواهد گفت، از فردا به بعد چه نکات مهمی در رسانه‌های غربی منتشر خواهد شد که نشون بده در سفر به تهران آقای آپارو چه شنیده و چه به دست آورده. ممنونم از تو سمیرا قرایی در وزارت خارجه آمریکا از واشنگتن دی سی. در همین حال وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی در نامه محرمانه به نهادها و شرکت‌های بزرگ وابسته به دولت نسبت به پیامدهای فعالسازی مکانیزم ماشه هشدار داده و خواسته برای بحران‌های اقتصادی و امنیتی احتمالی آماده بشن. این نامه به توقف فروش نفت، مسدود شدن دارایی‌های ارزی، تحریم صنایع کلیدی نفت، پتروشیمی، بانک، کشتیرانی، کمبود مواد اولیه پزشکی و غذایی و افزایش بیکاری و نارضایتی عمومی اشاره کرده. همینطور نگرانی از حملات سایبری و تخریب اعتبار برندهای ایرانی مطرح شده. وزارت اطلاعات پیشنهاداتی مثل بازبینی قراردادهای بین‌المللی، شناسایی تامین کنندگان جایگزین در چین، روسیه و عراق و تقویت تاب‌آوری اقتصادی ارائه کرده. مولود حاجی‌زاده، روزنامه‌نگار اقتصادی از لاریک نروژ و آرام اسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ماست. آقای حسامی، اگر این نامه رو معیار قرار بدیم به نظر میرسه که پی فعال شدن مکانیزم ماشه جمهوری اسلامی به تنش مالیده. حالا نمیدونم پیش مالیده یا نمالیده. یه مسئله آمریکایی‌ها دارن، میگن هرچی همه چی همیشه عوض میشه، همه چی همونجوری میمونه. این راجع به مسئله اتمی و تحریما و مکانیزم ماشه هم صادقه. ببینید، نه راه حل نظامی تونسته مسئله تحریم و راستی آزمایی برنامه اتمی رو حل کنه، نه مسائل تحریمی، نه در حقیقت راهکار سیاسی ارائه داده شده تو این 20 چند سال راجع به برنامه اتمی ایران. و الان همون جایی هستیم که قبلا بودیم. مذاکره کنیم نکنیم، تحریما بیشتر بشه چیکار کنیم، مکانیزم ماشه اگه اتفاق بیفته چیکار کنیم. بعد تجربه خود دولت روحانی با ترامپ
و بیرون اومدن از برجام و مکانیزم حالا راستی آزمایی و مکانیزم حتی بیرون رفتن از قرارداد هیچ کدوم راه حل سیاسی نداشته، راه حل نظامی هم نداشته. بنابراین این مسئله روی میزه. این اختلافایی هم که میبینید چه در درون رژیم چه در خارج از رژیم اتفاق میفته، یعنی منظورم مطبوعات جمهوری اسلامی هست، خب هنوز باز همینا هم همونجوری مونده، مذاکره کنیم نکنیم، از موضع قدرت از موضع ضعف. و این همون موضعی است که میبینید دستا خیلی در حقیقت بازتر شده بعد از حملات 12 روزه و بعد از 7 اکتبر با گروه نیابتی، ولی هنوز نه راه حل سیاسی نه راه حل نظامی جواب بوده. حالا اینکه آیا ما میتونیم بعضی از تحریم‌ها رو دور بزنیم و اگه مکانیزم ماشه فعال شه بعد شما با یه جامعه بزرگتری سر کار دارید، خب این حرفایی که پزشکیان هم به زبون بیزبونی و بازبونی داره میگه که راه حل چیه؟ حمله دوباره یا دوباره تحریم بیشتر و بعد همونجور که میدونید مسائل اقتصادی و حتی امنیتی ایران، معیشت مردم هنوز بعد از 46 سال وابسته به روابط حسنه یا غیر حسنه با ایالات متحده است و این هنوز روی میزه. واسه همین میگم هیچی عوض نشده. این جواب من. خانم حاجی زاده، نامه وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی به نظر میرسه که خیلی تکنوکراتیک باشه تا ایدئولوژیک و بعد پیشنهاداتی هم مطرح کرده، از جمله چرخش بیشتر در بخش اقتصادی به سمت چین و روسیه و عراق. اون راهکارهایی رو که ارائه کردن به نظرتون چقدر واقعا در عمل میتونه مقابله بکنه با عواقبی که فعال شدن مکانیزم ماشه میتونه به همراه داشته باشه؟ ببینید این راهکارها برای زمانی بود که خب تا همین امروز اون تحریم هایی که پیشتر وجود داشت، تحریم های یک جانبه امریکا، تحریم هایی که حالا از طرف برخی کشورهای اروپایی وجود داشت. اما در صورت که حالا این مکانیزم ماشه فعال بشه، اساساً شکل و ساختار این تحریم ها در حوزه اقتصادی مشخصاً شدت و حدت بیشتری میگیره. مشخصاً مثلا در حوزه مالی و بانکی دیگه به این شکل نیست که به راحتی بتونن اون سازوکار دور زدن تحریم ها حالا از طریق شرکایی مثل چین و روسیه یا حتی کشورهای همسایه از طریق ترکیه، عراق یا حتی امارات بتونن روند عادی تجاری یا حتی با پرهزینه تر از طریق حالا فروش نفت با قیمت پایین تر یا در واقع اون روندهایی که به طور معمول در دوران تحریم ها جریان داشت نمیتونن به اون سازوکار پیش ببرن، به دلیل اینکه برای کشورهایی حتی برای چین و روسیه که به نوعی جمهوری اسلامی اونها رو شرکای خودش میدونه شاید یک جانبه، برای اونها هم پرهزینه میشه، چون به دلیل اینکه با این فعال شدن مکانیزم ماشه مشخصا در حوزه اقتصادی این رعایت این سازوکارها خیلی لازم الاجرا هست و پیامدهای حقوقی و سیاسی داره برای کشورهایی که اون رو ازش ممانعت کنن. یعنی من تصور نمی‌کنم حتی اونطوری که شما اشاره کردید در این نامه هم اومده مثلا با برای اینکه جایگزین‌هایی مثل حالا چین یا حتی عراق مشخصا داشته باشن، فکر نمی‌کنم مثلا کشوری مثل عراق حتی حاضر باشه هزینه‌های بالای این سازوکار رو برای خودش بخره، به خاطر اینکه خب همونطوری که عرض کردم اون فشارهایی که با فعال شدن این مکانیزم ماشه برای کشورهایی که دور بزنن یا نقض بکنن این قوانین تحریم ها رو بسیار پرهزینه خواهد بود و قاعدتاً ایران یا مشخصاً جمهوری اسلامی شریک استراتژیکی در حوزه اقتصادی برای نه چین نه روسیه نه حتی عراق هست. بنابراین فکر نمی‌کنم اونها هزینه ها رو بپذیرن و این راهکارهایی بوده که در شرایط قبل میتونست شاید جواب میداده در همین سالها، ولی بعید هست که در صورت فعال شدن این مکانیزم بتونه تأمین کننده شرایط مالی نیازهای ارزی دولت باشه و باید انتظار داشته باشیم که پس از اون چه که امروز به واسطه شرایط تحریم ها باهاش روبرو هستیم به مراتب تبعات پررنگتری داشته باشه، چه در حوزه تأمین منابع ارزی دولت، چه در حوزه سقوط بیشتر ارزش دلار و همچنین
شاید یکی از ملموس‌ترین و پرفشارترین بخشش مشخصا برای جامعه ما منتظرین باشیم که به دلیل فشارهایی که در حوزه تجارت خارجی در حوزه کالاها اتفاق میفته ما با کمبود کالاهای اساسی و یک سری کالاهای در این حوزه مواجه بشیم. ممنونم از هر دوی شما. مولود حاجی‌زاده، روزنامه‌نگار اقتصادی از لارویک نروژ، و آرام اسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند. دبیر شورای عالی امنیت ملی ایران در سفر به بغداد تفاهمنامه امنیتی با دولت عراق امضا کرده. بر اساس گزارش‌ها هدف اصلی سفر علی لاریجانی ترغیب جریان‌های شیعی عراق به تصویب لایحه 8 شعبی برای تثبیت جایگاه این گروه در ساختار رسمی امنیتی عراق عنوان شده. همزمان خبر سفر لاریجانی به لبنان با انتقادهایی در این کشور روبرو شده. شماری از مقامات دولتی سفر دبیر شورای عالی امنیت ملی ایران به لبنان رو دخالت آشکار تهران در امور داخلی این کشور و گستاخی جمهوری اسلامی توصیف کردند. غسان آشور، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون، به ما پیوسته. آقای آشور، آقای لاریجانی در شرایطی به لبنان و عراق سفر کرده که به نظر میرسه توانایی‌های جمهوری اسلامی روی زمین در هر دو این کشورها در یکی از ضعیف‌ترین دوره‌هاش است، به خصوص در لبنان که بسیار حزب الله تضعیف شده و دولت این کشور هم به نظر نمیرسه تمایل چندانی برای نقش آفرینی تهران در لبنان داشته باشه. چقدر فکر میکنید که لاریجانی میتونه شرایط رو به نفع جمهوری اسلامی تغییر بده؟ حالا وقتی که جنگ بین ایران و اسرائیل در جریان بود و قبل از اون اسرائیل و حزب الله، عراقی ها موفق شدن که از دخالت هشت شعبی و نیروهای و میلیشیای نزدیک به ایران در این جنگ دخالت بکنن و به نوعی در واقع گفتگوهاشون با آمریکا به این نتیجه رسید که ما اصولاً دخالت نمی کنیم و در مقابل عراق هم در این جنگ در واقع زده نمیشه، نه از طرف اسرائیل و نه آمریکا، و همین اتفاق هم افتاد. اون موقع ایرانی ها بالطبع ناراضی بودن از این قضیه و احتمال زیاد خواستار دخالت میلیشیای عراقی در کنارشون بودن، همونطور که مثلا یمنی ها این کار را کردن یا انصار حزب الله یمن، و همچنین همونطور که در واقع حزب الله لبنان این کار را کردن. اما عراقی ها در اون موقع که خودشون در واقع تونستن موفق شدن که خودشون رو از این جنگ بیرون بکشن، اونجا به نفع ایران نبود. اما الان در این مقطع وضعیت برای ایران عوض شده و احتمالاً اینها خوشحال هستن که اصولاً نیروهای هشت شعبی در اون جنگ وارد نشدن و به نوعی اون در واقع این میلیشی ها بدون هیچ مشکلی هنوز ادامه داره حضورشون در عراق. برای این ایرانی ها الان دارن سعی میکنن از اون استفاده بکنن و مطمئن بشن که حداقل نفوذ امنیتیشون و سیاسیشون در عراق ادامه داشته باشه. یعنی اینکه اگر نتونستن از اینها در جنگشون با اسرائیل و آمریکا استفاده بکنن، حداقل نفوذ سیاسی، امنیتی و اقتصادیشون رو از طریق اینها در عراق حفظ بکنن و در این زمینه احتمالاً موفق خواهند بود. چرا؟ به خاطر اینکه رهبران این گروه ها در عراق اصولاً به نفعشون هست که متحد ایران بمونن، از نظر اقتصادی، از نظر سیاسی، و اینها نفع میبرن از در واقع اتحادشون با ایران، از نزدیکشون با ایران، و به خاطر همین هم هست که این کار رو ادامه خواهند داد و ایران احتمالاً مشکلی در این زمینه نخواهد داشت. اما ثابت شده برای ایران که همونطور که در جنگ با اسرائیل اینها در کنار ایران قرار نگرفتن، احتمالاً در آینده هم در هر گونه جنگ با آمریکا یا اسرائیل از ایران در واقع به طور عملی در کنار ایران قرار نخواهند گرفت. موضوع لبنان با عراق متفاوت هستش به خاطر که در اونجا حزب الله و ایران بسیار ضعیف هستش. یعنی با توجه به اینکه اینها با اسرائیل جنگیدن و شکست خوردن، حزب الله رو میگم، با توجه به اینکه از اسرائیل شکست سختی خوردن، اون موقعیتشون و موضعشون و جایگاهشون در لبنان نه تنها از نظر سیاسی بلکه از نظر معنوی در بین مردم لبنان بسیار تضعیف شده و بهترین موقعیت برای گروه‌های سیاسی دیگه و برای کسانی که از ایران دور هستن، حالا چه اونهایی که به فرانسه نزدیکن، چه اونهایی به سعودی نزدیک هستن، چه اونهایی که به طور کلی از حزب الله خوششون نمیاد، برای اینها موقعیت ایجاد شده که اصولاً بیان خلع سلاح بکنن حزب الله رو یا حداقل قدرت نظامیش رو کاهش بدن. این خلع کامل احتمالاً امکان پذیر نیست، بخاطر اینکه اصولاً گروه‌های سیاسی دیگه هم در لبنان سلاح دارن.
ولی میتونن حداقل قدرت اینها رو کاهش بدن و به عنوان یک گروه کوچکتر در واقع از نظر نظامی و حتی از نظر سیاسی در لبنان اینها رو در واقع شاهد خواهیم بود. این قضیه برای تفاوت داره با عراق، بخاطر اینکه در لبنان وضعیت ایران و وضعیت حزب الله بسیار بد هستش، اما در عراق با توجه به اینکه این نیروها مورد حمله قرار نگرفتن، بنابراین از نظر سیاسی و اقتصادی نفوذ اینها در عراق همچنان کاملا باقی مونده، برخلاف لبنان که نفوذ حزب الله بسیار کاهش پیدا کرده. در عراق نفوذ باقی مونده و ایران به خاطر همین هم است که احتمالاً برنامه‌های مختلفی برای اینا داره. یعنی در عراق خواستار این هستش که هشت شعبی جزو دائمی حکومت بشه، چیزی شبیه سپاهپاسداران ایران، و به این صورت در واقع اینها نفوذ دائمی خودشون رو حالا چه سیاسی و اقتصادی در عراق حفظ بکنن بدون اینکه از قدرت نظامی استفاده بکنن. در حزب الله وضعیت متفاوت هستش، هدف اصولا نجات حزب الله هستش و احتمالاً در دراز مدت حتی استفاده نظامی دوباره از اون علیه اسرائیل. ممنونم از شما. غسان آشور، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون با ما. کشته شدن 5 خبرنگار الجزیره در حمله اسرائیل در نزدیکی بیمارستان الشفا در شرق غزه موجی از واکنش‌ها رو به همراه داشته. الجزیره این حمله رو تلاشی برای خاموش کردن صدای روزنامه‌نگاران در غزه خونده و نخست وزیر قطر اون رو جنایتی علیه روزنامه‌نگاران توصیف کرده. دفتر حقوق بشر سازمان ملل این اقدام رو نقض جدی قوانین بین‌المللی دونسته. با این حال ارتش اسرائیل در بیانیه‌ای با هدفمند خواندن حمله برای کشتن انس الشریف اعلام کرده این خبرنگار الجزیره عضو حماس بوده. حساب‌های مرتبط با دولت اسرائیل در شبکه اکس از جمله وزارت خارجه این کشور با انتشار تصویری از آقای شریف خبرنگار شبکه الجزیره در کنار یحیی سنوار رهبر کشته شده حماس میگن آقای شریف مسئول پیشبرد حملات راکتی به اسرائیل بوده. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت با ماست. آقای معماریان، شرایط بسیار پیچیده‌ای هست. اطلاعات بیشتری اسرائیلی‌ها در مورد آقای شریف ارائه ندادن جز این عکس که خود این عکس هم بالاخره خیلی جنجال برانگیز هست، اما در مورد مابقی خبرنگاران الجزیره چیزی نگفتن و این تنها مورد هم نیست. در طول این حدود 2 سال تعداد زیادی از خبرنگاران عمدتاً الجزیره در غزه یا زخمی شدن یا جانشون رو از دست دادن. از منظر حقوق بین الملل، از منظر جامعه جهانی چطور میشه ارزیابی کرد این اقدام اسرائیل رو؟ ببینید، مسئله بسیار پیچیده‌ای نیست. اسرائیل خبرنگاران رو میکشه در غزه به خاطر اینکه نمیخواد که خبرنگاران گزارش بکنن آن چیزی رو که در غزه داره رخ میده. برای همین هستش که ورود خبرنگاران بین‌المللی، خبرنگاران رسانه‌های جهانی به غزه ممنوع هست. برای همین هستش که بیشتر از 180 خبرنگار در طی 2 سال گذشته کشته شدن و در مورد بسیاری از این حملات خود مقامات اسرائیلی اشاره کردن که این حملات هدفدار بود، یعنی در واقع میدونستن که دارن کجا رو میزنن. در خصوص کشته شدن اناس شریف که یکی از خبرنگاران مطرح الجزیره هست در طی سالهای گذشته، به هر حال مردم جهان عرب با گزارش‌های او در خصوص غزه در بخش‌های مختلفش در دوره‌های مختلف این حمله این جنگ 2 ساله در واقع این اناس حضور داشته و گزارش‌هاشو شنیدن از زمانی که بمباران‌ها انجام میشه در شمال غزه، جنوب غزه، الان که مسئله گرسنگی هست و در اونجا حضور داشته. و موضوعی که مقامات اسرائیل مطرح میکنن که عضو حماس بوده، عکس داره با چیز، اینا هیچ از اینا مدارکی ارائه نکردن که نشون بده که اناس با حماس کار می‌کرد یا این ادعایی که میکنن که مثلا مسئول حملات راکتی بود و اینجور چیزا. ولی خب چون سابقه اسرائیل در این خصوص بسیار خراب هست و یک کمپین بزرگی در خصوص قطع اطلاع رسانی داشته، خب ما دیدیم که در طی همین ساعت‌های گذشته از سازمان CPJ یا کمیته حفاظت از روزنامه‌نگاران گرفته تا نشنال پرس کلاب یا سازمان عفو بین‌الملل و خود سازمان ملل خودش، کمیسریات حقوق بشر، اینا همه گفتن که این کار نقض قوانین
بشردوستانه هستش، قوانین بین‌المللی بشردوستانه هستش یا جنایت جنگی است در واقع به یک نحوی و هیچ کدوم این موضوعاتی که اسرائیل مطرح کرده رو به رسمیت نمی‌شناسن از جهت اینکه به حال یک پترنی هست، یک الگویی هست، یک روشی هست که اسرائیل استفاده کرده و الان هم خب داره وارد یک مرحله جدید حملات خودش به غزه میشه، شهر غزه و زدن خبرنگاران تو این شرایط خب پیامدهای خیلی به نظر من تأسف‌باری رو خودش به همراه میاره. چطور هست به نظرتون که تا این اندازه با مسئولیت نسبی اسرائیل میتونه به این اقداماتش ادامه بده؟ مسئولیت اسرائیل به طور مستقیم برمیگرده به پوشش سیاسی که ایالات متحده برای اسرائیل فراهم میکنه در سازمان ملل، در نهادهای بین‌المللی. در سازمان ملل بارها جامعه جهانی رفته به سمت اینکه قطعنامه صادر بکنه، کشورهای دیگه سعی کردن که قطعنامه صادر کنن جلوی چنین اتفاقاتی رو بگیرن، یا مثلا در خصوص کشتن دکترها، کسانی که جراحانی که در غزه بودن، زدن بیمارستان‌ها، زدن مدارس، کشتن روزنامه‌نگاران، کشتن کسانی که امدادرسان هستن، اید ورکرها در غزه. در تمام این موارد ما دیدیم که به اشکال مختلف مجامع بین‌المللی، سازمان ملل سعی کردن که جلوی اسرائیل رو بگیرن، برن به سمت قطعنامه، ولی ایالات متحده پشتوانه سیاسی به هر حال قدرتمندی رو برای اسرائیل فراهم میکنه و کرده و باعث شده که اسرائیل از زیر این موضوع در هرچند که در حال حاضر ما می‌بینیم که مثلا سازمان ملل به خاطر همین اتفاقات، به خاطر مجموعی از این اتفاقاتی از این دست، پرونده نسل‌کشی اسرائیل باز هست. آقای نتانیاهو توسط دادگاه بین‌المللی جنایی به نقض به عنوان جنایتکار جنگی در واقع اسمش مطرح هست و بسیاری از سربازان نیروی دفاعی اسرائیل به خاطر ویدیوهایی که خودشون منتشر کردن در زمان حمله، کشتن افراد دیگه و یا به هر حال کاری که کردن به عنوان کسانی که ناقض قوانین مرتبط به جنگ هستن شناخته میشن و خب ممکن است که الان آمریکا براشون پوشش سیاسی فراهم کنه، ولی در نهایت یک روزی باید پاسخگو باشن. همین الان ما اینو میشنویم که مثلا برخی از مقامات اسرائیلی که سفر میکنن به کشورهای اروپایی بهشون گفته میشه که اون کشور رو ترک بکنن چون نگران این هستن که ممکن است که مثلا افراد دستگیر بشن و خب برخی از این کشورها نمیخوان که رابطه سیاسیشون با اسرائیل به هم بخوره یا با آمریکا به هم بخوره. بنابراین ما میبینیم که زمزمه‌های برخورد یا پاسخگو نگه داشتن مقامات اسرائیلی به گوش میرسه از کشورهای مختلف، ولی خب قطعا میشه گفتش که ایالات متحده پوشش سیاسی بسیار قدرتمندی رو فراهم کرده و مقامات اسرائیلی حداقل دولت دست راستی آقای نتانیاهو دارن از اون استفاده، یعنی واقعا هر کاری که توی میشه یعنی کسی به ذهنش نمیرسه انجام میدن. یعنی فقط نکته اضافه کنم که در 2 سال گذشته انقدر خبرنگار در غزه کشته شده که در طی 20 سال گذشته میشه گفتش که در هیچ جای دنیا با چنین وسعتی خبرنگاران جون خودشون از دست ندادن. ممنونم از شما. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت. رئیس جمهوری آمریکا با استناد به قانون خودمختاری داخلی پلیس واشنگتن دی سی رو تحت کنترل نیروهای فدرال قرار داده. دونالد ترامپ گفته طرحهایی برای سرکوب گسترده جرایم در نظر گرفته. آقای ترامپ میگه بی خانمان‌ها هم باید هرچه سریعتر از واشنگتن دی سی منتقل و در جایی بسیار دورتر اسکان داده بشن. او همینطور خواستار اقدامات پلیسی تهاجمی‌تر در این شهر شده. همونطور که مرز جنوبیمون رو درست کردیم و حالا میخوام که اعلام کنم اقدامات تاریخی برای نجات دادن پایتختمون از تبهکاری و جنایت و هرج و مرج و خونریزی. این روز آزادی واشنگتن دی سی است. میخوایم پایتختمون رو دوباره پس بگیریم. با اختیاراتی که به هم محول شده به عنوان ریاست جمهوری آمریکا، قانون موسوم به District of Columbia Home Rule Act رو پیاده می کنم و به این ترتیب امنیت شهر رو تحت نیروهای فدرال قرار میدم. پرسنل خیلی خوبی داریم در سطح فدرال و میدونن که چه اتفاقی داره میفته. این کار قبلا هم کردن. افزون بر این گارد ملی رو گسیل می کنم برای برقرار کردن نظم و امنیت عمومی در واشنگتن دی سی. همکارم آرش علی از کاخ سفید به ما پیوسته. آرش، درسته که واشنگتن دی سی جزء ایالت‌های ایالات متحده آمریکا نیست، اما سیاستمداران این شهر، این پایتخت آمریکا، معمولاً لیبرال هستند و دموکرات. این نفوذی که الان دولت فدرال داره بر شهر اعمال میکنه چه تأثیراتی میتونه بر پایتخت آمریکا بذاره؟
همونجور که شما گفتی شهر واشنگتن دی سی تقریبا یک قانون یک حزبی دارد. مثل حالا ممکنه ما این حرف رو بزنیم بعضیا ناراحت بشن، ولی عین داستان چین، حزب کمونیست اونجاست، تنها یک حزب است. اون حزب حرف میزنه، اینجا دست حزب دموکرات بود از 80 سال پشت سر هم. تمام شهردارا، رؤسای شورای شهر، تمام اعضای شورای شهر، تمام قدرت دست دموکرات هاست. و واقعیت این است که دموکرات ها در این شهر واقعا توی چند سال اخیر، مثلا بعد از کووید، سیاست هایی که اتخاذ کردن باعث گسترش بی خانمان ها شده است. من یادم از خود تو وقتی آمده بودی از لندن بار اول، اینجا در جلوی ساختمان ایران اینترنشنال که ساختمان مجللی است، در یه منطقه خوبی است، منطقه امنی است، پر از بی خانمان بود. کل اون منطقه پارک کوچکی که جلوش بود پر از چادر شده بود و دوستانی که از لندن می آمدن می گفتن چه وضعی است که اینها الان اینجا تمام این پارک رو گرفتن. بحث اصلی این است که واقعیت نشان میدهد، آمار نشان میدهد قربانیان اول جرم و جنایت، قربانیان اول عدم وجود بهداشت در واشنگتن دی سی همین افراد بی خانمان هستند. اینا افرادی هستند که اولین قربانیان جرم و جنایت میشوند. تعدادشون هم زیاد شده است. آقای ترامپ امروز اومد در این سالن کنفرانس خبری برای دومین بار از زمانی که رئیس جمهور شده است و من به شما میتونم بگم من تا حالا این سالن رو اینجوری پر ندیده بودم. خود آقای ترامپ هم بارها گفت اینجا در پشت لکترن گفت این بیشترین جمعیتی است که اینجا در این سالن کنفرانس خبری دیده است. راهروها کاملا پر بود، اصلا نمیشه کسی تکان بخورد. و بعد هم بیشتر این کنفرانس خبری آقای ترامپ اختصاص داد به مسئله ملاقاتش در آخر هفته با ولادیمیر پوتین، رئیس جمهوری روسیه، که قرار است روز جمعه با آقای ترامپ دیدار داشته باشد در آلاسکا. آقای ترامپ گفت پوتین احترام گذاشته است به مردم آمریکا برای اینکه بیاد در داخل خاک آمریکا با رئیس جمهوری آمریکا ملاقات کند. آقای ترامپ گفت در 2 تا 5 دقیقه اول خواهد فهمید در این ملاقات آقای پوتین میخواهد به توافق برسد یا خیر. گفت ابایی ندارد از اینکه جلسه رو ترک کند. گفت روسیه و اوکراین باید وارد مذاکراتی بشوند بعد از جلسه آقای ترامپ و پوتین که احتمالاً یک سری از مرزها رو تکان خواهد داد، یک سری از مرزهای اوکراین رو به عقب خواهند داد، مرزهای روسیه رو به جلو خواهد راند. ولادیمیر زلنسکی و رهبران اروپایی انتقاد کردند و گفتن حاضر نیستند به روسیه بخواهند زمین بدهند. اینها غصب شده است، تجاوز کرده است روسیه. این چیزی که اروپایی ها و اوکراین میگوید. آقای ترامپ میگوید واقعیات داستان نشان میدهد که اگر میخواهد جنگ به پایان برسد، خونریزی به پایان برسد، باید یک سری توافقاتی صورت بگیرد که ممکنش بعضیاش برای اروپایی ها و اوکراینی ها زیاد خوشایند نباشد. آقای ترامپ در ضمن اعلام کرد که در جریان این گفتگوها امیدوار است بتواند به نوعی توافق تجاری هم برسد با روسیه. گفت روسیه ظرفیت‌های تجاری بالایی دارد، زمین بسیار خوبی دارد، دو کشور می‌توانند بسیاری از زمین‌های تجاری با هم همکاری بکنند، ولی در ضمن تهدید کرد. گفت می‌رود سراغ خریداران اول نفت روسیه و این چیزی است که ایشون گفت ولادیمیر پوتین نمی‌تواند تحمل کند. گفت پوتین می‌تواند تحریم‌ها رو دور بزند یا فشارهای سیاسی رو نادیده بگیرد، ولی اینکه آمریکا برود سراغ خریداران نفت روسیه اینو پوتین تحمل نخواهد کرد. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگارمون از داخل کاخ سفید در واشنگتن دی سی. آرش آرامش اقدام و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن به ما پیوسته. آقای آرامش، شما خودتون در واشنگتن دی سی زندگی کردید و میکنید. خیلی دشوار نیست کسی که یک بارم به این شهر آمده باشه، به خصوص از خارج از ایالات متحده آمریکا، احتمالاً دفعه اول شوکه میشه از میزان بی خانمان هایی که در کوچه پس کوچه های واشنگتن دی سی هستن، از میزان خلافایی که در نقاط مختلف شهر میشدید. کافیه شما برید به یکی از این فروشگاه ها یا داروخانه های CVS و ببینید که چقدر به کرات در اونجا دزدی های کوچک انجام میشه. بسیاری حتی دموکرات ها هم کلافه هستن از شرایط ناامن این شهر. چقدر فکر میکنید که اقدام آقای ترامپ یک قانونی هست و دو میتونه بالاخره یک تغییر معنادار در این پایتخت ایالات متحده ایجاد کنه؟ البته اگر در مورد پکن صحبت می‌کنم، من مثلا فکر کردم در جمهوری خلق چین هستیم. ببینید در ایالات متحده شما که نگاه میکنید بر اساس رأی مردم اون منتخبینشون تعیین میشن. من بارها شنیدم اینو که میگن فلان شهر یا فلان ایالت تک حزبی است. خب دلیل داره. کسی که نمیاد تو انتخابات تقلب بکنه، که کسی که فکر میکنه تقلب صورت میگیره واقعا باید بره به قول معروف عقل خودش شک بکنه. در ایالاتی مثل لوئیزیانا، کنتاکی، میسیسیپی، ویرجینیای غربی که اتفاقا فقیرترین ایالات متحده هستند، تک حزبی، حزب جمهوری خواه اونجا حاکمیت داره. اتفاقا بالاترین درصد مرگ و میر و کشت و کشتار در ایالاتی مثل یکی از شهرهای ایالات آلاباما است که شدیداً شهری است جمهوری خواه.
ما موقعی که میایم یه سری چیزا رو به عنوان فکت ارائه میدیم نه تحلیل و بعد ایالات متحده رو به یک شهرش با جمهوری کمونیستی خلق چین مقایسه میکنیم، دیگه اینجا واقعا سوال برانگیز میشه. بریم سر صحبت شما. اتفاقا من با این کاری که ترامپ در مورد دی.سی دیستریکت کلمبیا میکنه موافقم. یعنی اینکه هم اختیار قانونیش رو داره، گارد ملی با خیلی فرق میکنه با قضیه پلیس واشنگتن دی سی. دوم، ما در ایالات متحده 50 ایالت داریم و 4 خطه غیر ایالتی. اون 50 ایالت که معلومه کالیفرنیا و میسیسیپی و تگزاس و غیره زاره. 3 تا خطه داریم، پورتوریکو، گوام و ورجین آیلندز، جزیره های آمریکایی ورجین آیلندز. میبونه خطه 4م که همین منطقه فدرال دیستریکت کلمبیا است. منطقه دیستریکت کلمبیا عملاً بودجهش رو هم کنگره تعیین میکنه، ولی انتخابات داخلی داره، یعنی شهردار دارید، عضو شورای شهر دارید. بند 1 خط فاصله 207/40 قانون شهر دی سی این اجازه رو، یا دیستریکت کلمبیا این اجازه رو به رئیس جمهور میده که بیاد در موقع اورژانس پلیس شهر رو فدرالیزه بکنه. ببینید ما 3 تا مسئله مختلف داریم صحبت میکنیم. آیا پلیس رو کاملا میارد و فدرالیزه میکنه، یا اینکه نه، از پلیس شهر استفاده میکنه به صورت موقت برای خاتمه دادن به یک سری اورژانسی، یا اینکه نه میآید و از قوای فدرال، این همه آژانس فدرال در این شهر هست، از FBI گرفته، وزارت دادگستری، وزارت DEA، سازمان مبارزه با مواد مخدر، ATF، سازمان تحقیقات مبارزه با الکل، توباکو و الکل، تنباکو، تسلیحات و مواد منفجره، نمیدونم HSI، بازوی تحقیقاتی هوملند سکیوریتی، امنیت داخله، Federal Protective Services، سازمان امنیت به قول معروف شخصی و محافظت افراد فدرال، Secret Service. این اونقدر سازمان‌های مختلف اجرای قانون به صورت فدرال هست، ولی اینا کارشون پلیس شهری نیست. اما رئیس جمهور هم دیشب جایی بودم در منطقه به اسم وورف، یه خطه آبی جلوی مثل حالت بندر مانند میمونه، جلوی آب هست، قایق‌ها هست، کلی رستوران هست. دیدم اتفاقا به اضافه پلیس واشنگتن که بهش میگن MPD Metropolitan Police Department MPD، به اضافه اونها یه سری افرادی هم بودن که معلوم بود پلیس فدرالن. دیدم از پشتشون مثلا که نمیشه DEA Drug Enforcement Agency، مثلا سازمان مبارزه با مواد مخدر، 2 نفر دیگه مال وزارت هوملند سکیوریتی بودن. در این که در واشنگتن جرم هست، در اون شک نیست. در اون که به نظر من خیلی از سیاستمدارهای چپگرا میان بعضی موقع حرفایی میزنن که واقعا با خلاف عقل. مثلا یادم بعد از کشتن جورج فلوید و واقعا هم یک پلیس نشست و بنده خدا رو کشت. شما حتی جانی هم باشید، شما حتی مجرم هم باشید، هر موقع هنگام دستگیری سری حق و حقوقی دارید. بعدم که جمهوری اسلامی نیست که یکی رو بیارن بنزن زندان، تو زندان هم بخوام باز شکنجهش کنن. کسی که جرم مرتکب میشه بعد بره دادگاه حکم بده، اونها بره زندان. اگر شما میخواین کسی که متهمه یکی رو گردنش بشینه یا آفتابه بنزن دور گردنش مثل جمهوری اسلامی بگردوننش، یا مثل جمهوری خلق چین، خب دیگه اون موقع آمریکا و آزادی ها شاید خیلی باب تبع اون شخص نباشه. اما بعد از اون اتفاقاتی که افتاد و به خاطر خشونتی که پلیس شهر مینیاپولیس علیه جورج فلوید به خرج داده بود و چند تا نمونه دیگه هم بود، آمدن یه عده یک شعار بسیار احمقانه رو به نظر من دارن به اسم دیفاند the police، بیان اصلا پلیس رو ملغا بکنید، پول بهشون ندید. اکثریت قریب به اتفاق مردمی که توی مملکت رأی میدن دوست دارن شهرشون امنیت داشته باشه، شهرشون پلیس داشته باشه. اکثریت قریب به اتفاق نیروهای انتظامی شهرها و ایالات مختلف ایالات متحده آدمای بسیار قانونمداری ان. الان دیدین دیگه همشون هم دوربین داره روی سینه‌شون ضبط میشه. ممکنه یه عده بسیار معدود و محدودی هم باشه و بالاخره در این مملکت سابقه تاریخی خشونت به خصوص پلیس سفید علیه اقلیت‌ها بوده، ولی بسیار بسیار کمتر شده این قضیه. و موقعی که یکی مثل آقای الان در نیویورک، این ممدانی، زاران ممدانی، میاد میگه که بله دیفاند پلیس، یکی از شعارهای این آقا این بود، این دیگه میشه باعث فروکش کردن و ریختن رأی برای دموکرات‌ها کمتر شدن و برای طرف مقابل بیشتر شدن. به نظر من کاری که آقای ترامپ میخواد بکنه سر و سامون بده به وضعیت واشنگتن دی سی، از لحاظ قانونی مشکلی نداره. کاش که دموکرات‌ها میکردن، ولی از اونجا هم تو تله نیافتن، شروع کنن با این قضیه مخالفت کردن. ممنونم. وقتم به پایان رسیده.
ممنونم از شما. آرش آرامش اوغدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن و ممنونم از شما که بیننده ما بودید.